با مقصد پیشگیری هر گونه بیماری‌های رستنی‌ها و استفاده ثمرناک زمین‌های للمی ما حمایت متخصصان ریاست کشاورزی ناحیه ووسه به حالت خواب و انکشاف درست درختان در منطقه کوهستان خوچرخی مرز ماموری ناحیه ووسه شناس شدند. این نیال‌ها یک چند سال بعد میوه می‌دهند. سیب و زردآلو، ناک و شفتالو، بادام و چهارمغز و دیگر میوه‌هایی که در این محیط پرورش می‌یابند در آینده از چگونه مناسبت نمودن انسان به این درختان وابستگی دارد. در دهه خوچرخی در این زمین‌ها برای بنیاد باغ طبیعت اقلیم سلخی و دیگر شرایط‌های مساعد را فراهم آورده است. متخصصان همزمان به ساکنان دستور دادند که برای به‌نقصان پرورش نمودن نیال‌ها و برداشت حاصل بلند طبق مصلحت‌های کارشناسان عمل نمایند. به خوجگیداران توصیه داده امروز علاخصوص در خود ماه‌های مای اپریل بروش سبز یعنی که زیلیان ابریزکا گذرانده ایستادیم، یعنی که خود نوده‌هایی که نودرکار هستند برای هم پروسسی گذشتن خود فتوسینتز و هم این نوده‌هایی که زیاتی در همچون نوده‌های مفتخر در درخت‌های سا میشوند و آن نوده‌هایی که پهلویی که برای آرایش درختان لازمند آنها را ما مانده ایستادیم و امروز به خوجگیداران توصیه دادیم که از خود پرپارات‌ها برای خود انامین شیرینچه شکرک که عین حال در همین نمی زیاد است بسیار است خوجگیداران علاقه کار کردند و هم برای کسلی‌هاش از فونگوسیدها امروز ما توصیه داده ایستادیم که برای مبارزه بر ضد کسلی‌های زنبورغی یعنی که مبارزه برند و خود این باغ‌ها را از چی حشرات‌ها و از کسلی‌ها امین نگاه دارند. در این قطعه زمین این درختان را اکمل خوجایرов همراه اهل عائله‌شان شنانیده است. در یک قسم زمین بین قطاره‌های درختان امسال نخود کاریده است. اکمل از تجربه سال گذشته میگوید که خاک این زمین‌ها سرغیزا است، از همین سبب حاصل خوب می‌دهد. خربیز تربیز لعنوخ شروع شده بود. هم پورینا کابدیم هم موندگی بود زمین خش کابدیم شروع شده بود. امسال با انا موبایلش همین خربیز تربیز کانینیات هست هم شورو پلاک میکنیم پلوزی حاضر سه بار جفت کردیم یک بار دیگهش مونده جفت میکنیم انشالله میشنیم پلاک. دهه خوچرخی مرز ماموری ناحیه ووسه است. از سال 1964 تا 1 نوامبر سال 2024 به صفت اجاره به تابعیت شهر کلوب داده شده است. در این منطقه خوجگی دهقانی خوچرخی فعالیت دارد. گزارش خواجه نظریف خدای نظر ظهوروف از شهر کلوب برای برنامه اطلاعاتی نوید.